این انارگیجه لیوانی گرفتی احسان؟ داره میریم رستوران خاله مرضیه، یه رستوران خیلی باحال شمالی تو سرولات رامسر. مثل این فاکتورشو بردارم. الان این پنیری که من بهت دادم هم میتونی پنیر برش رو درست کنی هم میتونی بخوری، ولی این پنیر که بهت میدادم جانبی هم تقدم
این چیزا خودم تنها بودم که هیچ درست نمی‌کنم. آقا دریاییه لیوانی گرفتی احسان؟ آی سبیله عبالفت جسر خالیه Sinsaydı gidiyor ama kollu.
بیا اسم کبابت مزه شونه این انارگیجه بیا نه یه دونه به اسم بود احسان اینا رو گذاشت داره میگیره الان این آتیش روشن کن